بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و وقت بخیری حضور شما بیننده‌های خوب تلویزیون معراج و برنامه گزارشگر. به این برنامه خوش آمدین و تشکر از اینکه بیننده هستین. ما داخل موتور دیزل تمامم. برای شما سوال شاید خلق بشه که داخل موتور دیزل تمام چیکار میکنم. خب رسیدیم بالاخره به مقصد. اما قبل از اینکه من اشاره داشته باشم بر برنامه امروز، میخوایم یادآوری بکنم که برنامه گزارشگر همونطوری که سوژه های مختلف زیر پوشش قرار میده، امروز هم میخوایم که یک سوژه متفاوتی پیگیری بکنین و بعد تصاویری داشته باشیم و همچنان صحبت های داشته باشیم با افرادی که امروز قرار هست اونها رو به تصویر بکشیم. برنامه چی هست؟ دوستای عزیز، داخل موتر آنطوری که شما از ابتدا هم بیننده بودین، از مسیر را موتر دزل تمام مشاهده کردیم و همچنان خدمت عرض کنم تصاویری از ابتدای که کودکانی که سوار می شدن، اطفالی که سوار موتر دزل تمام می شدن مشاهده کردین. این تصاویر گویای دیگه چیز هست. چه چیزه؟ یک سفر تفریحی هست، یک سفر بسیار قشنگ هست که مخصوص کودکان هست. چه لذت بخشه، کودکانی که دلتنگ میشن، کودکانی که نیاز دارن به تفریح، بخصوص کودکان بی‌بضاعت، کودکانی که کسی ندارن، یا بعضی ها پدر ندارن، بعضی ها مادر ندارن و بعضی ها هم اصلا توانایی رفتن به تفریح ندارن. به هر حال، اما میخوایم اصل حرف اینجا بیان کنم. داخل از این موتر دیزل تمام تعداد زیادی از اطفال خانه مهر هستند. خانه مهر یک نهادی است که اطفال بی‌بضاعت، اطفال خیابانی، اطفال بی‌سرپرست اینا رو زیر پوشش خدمات هم آموزشی قرار میده و هم همچنان توزیع مواد غذایی امثال اینها. خانه مهر امروز ابتکار قشنگ به خرج داده. امروز ابتکاری به خرج داده که اطفال بیارن هم به بهانه تفریح بشه، هم اینکه برنامه نهارشانی داشته باشن با دستان توانمند این اطفال و کودکان نازنین. بفرمایین عزیزای دل، بفرمایین، بیایم بیایم پیشم، بفرمایین. خیلی خوب، خیلی خوب، به به، نام خدا. همگی آمادگی آمدن به تفریح گرفتن. بفرمایین بیایم. به به، دزل تمام نام خدا پر بود دیگه. از ابتدا هم شما بیننده بودین. اسم تو رو من فراموش کردم، هرچند پرسانم کردم. بیا اینجا بفرمایید شما برین. اسم تو چیه؟ عبدالرحمن. عبدالرحمن. عبدالرحمن جان کجا بخیر؟ اینجا میرین؟ به تفریح میرین دیگه؟ خوشحالی؟ ایشت لباسا قشنگی پوشیدی. ایشت نام خدا دیگه منظم، سر و صورت شسته، بعد لباسای قشنگی به بر تو آمدی به تفریح. بله. خیلی خوب، بخیر بری عبدالرحمن جان. بخیر باشی، خدا نگهدار. عبدالرحمن جان این کودکی هست که متاسفانه معلول هست، اما من قبلا هم با این هم صحبت شدم خودمانی تر، متاسفانه یک پای و دوچار معلولیت هست. این در خانواده کسی نداره، متاسفانه اوضاع اقتصادی خوبی هم خانواده از اینا نداره، اما میبینیم که حالا به تفریح اومدن، خانه مهر رو این زمینه فراهم کرده. بریم مشاهده کنین بعض از تصاویری که حالا کودکان قشنگ از موتر پایین شدن. و
به به، چقدر منظم مرتب همه آماده ان. این گودال هایی که میبینیم و کرغای اصطلاح آمیانه استفاده کنم، اینا که میبینیم کندن کاری شده به خاطر نهالشانی هست، برنامه خوبی هست. من فکر میکنم که جدا از این که یک برنامه تفریحی هست برای کودکان و اطفال نازنین، اما میبینیم که خوشبختانه برنامه‌های دیگه هم در کنار اینها فراهم شده و بعد اینکه تنظیم هست و قرار هست که کودکان از اونها هم استفاده ببرن، هم اینکه لذت امروز ببرن. احوال شما خوبه؟ بله. ماشاءالله. تشکر. چی احوال دارین؟ خوبین؟ بله. ما خوبیم. بله بله. خب من دوست دارم یک سلام صبح بخیری بگیم با یک صدا. سلام سلام. نشد. چی تو آفرین. با صدا می، با حرکت می، 3 2 1 احسن. چرا پینک ها شما ایت بعض تروشه؟ بعضا میخندیم نام خدا. به به، خوشحالیم هم میگی دیگه. خیلی خوب. نام خدا، نام تو چیه کوچولوی مهربان؟ امید. امید جان، امید جان چند ساله ای؟ 7 ساله. 7 سال. خیلی کدوم 70 ساله گفتی؟ 7 ساله. به چی کار اومدی اینجا؟ میله. به میله اومدین؟ آفرین دیگه. این کرغا میفهمی خاطر چیه؟ خاطر نوال. نواله. آفرین. قراره که شما هر نفر از شما یک نوال اینجا بشانیم که باز بخیری بلند بشه، مثل درخت ناجویی که داخل شهر هسته، داخل پارک موته کلون بشه، باز کسانی از سایه ها از اونها استفاده بکنن. ایشته؟ خوبه. نام خدا دیگه همگی شما خوبین؟ بله شما. اسم شما چیه؟ سید احمد. سید احمد؟ بله. صبحانه بخوردی سید احمد؟ بله. آفرین. برای تو چی گفتم اینجا به چی کار آمده این؟ به میله بیامده. میله؟ بله. دیگه چی کار؟ دیگه هیچ کار آمده، به تفری بیامده. به تفری. خیلی خوب، تشکر. باشه که حالا من از این کوچولوی نازنین پرسان بکنم، چقدر خوشحالی که اینجا آمدی و بعدی که تفری و بالاخره نهالشانی و اینها؟ خیلی خوشحالی. تا حال رفته بودی تفری هم ایت یا ایت جمعی آمده بودی یا خیلی آرزودی چی کمیت جمعی بیایی با دوستا با استادا خو بیایی و بعد بیایی نهال هم بشانی و بعد تفری اینا هم بکنی؟ تا حال خو ایت جمعی نماده بودیم، آرزو داشتیم که بیاییم یک روزی. تشکر از شما که مار بیاوردین. خواهش میکنم. تشکر از شما هم. شما ایشتنی؟ خونک میخونه؟ بله. چره؟ هوا که گرم امروز آفتابه دیگه. از این بعد دیگه تابستان شده دیگه بخیر. بله. من به برمم دو تا هست دیگه، خنک نمیخورم. اما هفته و هست امروز کنی؟ بله. خب از یکی دیگه هم پرسان میکنم یک چیزی. همی پرسان میکنم. از این آدمی که چشما سوزی داره. ایشته نیم؟ خوب شما. خوبه این؟ بله. اسم شما چیه؟ مجیب الرحمن. مجیب الرحمن. ساعت چنده مجیب الرحمن؟ ساعت 10:17. 10:17. ایشته انگوشار قشنگی داری؟ کنشون بده. چیکار کنیم دیگه؟ باید کلی خوب کنیم. خب. چند خریدی؟ نه خریدم، یادگاری مونده پیش مامان خدا بیامرزه. از پیش ماما خدا بیامرزه. یادگاری؟ بله. خیلی خوب. به خانواده کیهاین سرپرست شما؟ مثلا پدر مادر همگی هستن؟ بله همه هستن خدا شکر. خدا را شکر. چند ساله ای؟ من تقریبا 11 سال. 11 سال. بله. از لحاظ درس و تعلیم و اینا به کجا رسیدی؟ من تا کم کشش خوبه کردم دیگه، کم بیتر شدم دیگه. بیتر شد؟ بله. یعنی درس و تعلیم به کجا شروع کردی؟ به می کورس خانه مهر. خانه مهر. بله. قبلا انجام نمیدادی یعنی؟ میدادم، به مکتب میرفتم دیگه. صنف 2 بودم، سر رفتم صنف 3. آها. باز اینجا که هسته بالاخره زمینه بیشتر برای تو فراهمه یعنی؟ بله. چه چیزهایی برای شما گاهی وقتا میدن به این جگاه خانه میر؟ برای شما رسیدگی میشه واقعا؟ بله واقعا رسیدگی خوب میشه، مثلا کمک اینا میده برای ما. بله. میشه کمی توضیح بدی چه چیزهایی مثلا چه کار میکنن؟ مثلا برای ما
پول میدن روغن و برنج اینا کتابچه قلم اینا دیگه برامون میدن دیگه تو سرنوشت ما باشه. آفرین. سر خورده گیم رو شونه کردی، آمادگی دیگه میلر گرفتی دیگه. بله. بسیار خوب. گاهی چه آرزوهایی داری مجیب رحمان که مثل امروز حالا یکی از اونا برآورده شده؟ دوست دارم که استاد شم. استاد شی؟ بله. آفرین. و بعد این چونین شاگردهایی داشته باشی؟ بله. بسیار قشنگ. تشکر. عزیزای دل یک اشاره داشته باشم. اینکه خوشبختانه خانه مهر زمینه فراهم ساخته برای ادامه درس و تحصیل و همچنان فراهمسازی زمینه کار امثال اینها برای اطفال و کودکان خیابانی یا بی سرپرست. اما قبل از اینکه من با مسئول یا خود اعضای ارشد خانه مهر صحبت بکنم، این معلومات قبلا گرفتم که خانه مهر چه فعالیت هایی میکنه و بعد چه کارهایی میکنه و چه اقدامات تا حالی کرده، که خوشبختانه این معلومات برای ما حاصل شد که امروز تعداد تقریبا حالا هم از دختر خانم ها و هم از پسرها در اینجا آمدن، هم به خاطر تفریح یعنی سیر علمی باشه یا که بالاخره یک برنامه تفریحی باشه و هم برنامه نهارشانی هست که این کودکان اینجا میاین و با دستان پرمهر خود نهال قرص میکنن که انشاءالله در آینده باز از این استفاده بشه. خیلی خوب باش که من از اینا بپرسم. شما خوبین؟ بله شما خوب هستی. چی احوال دارین؟ شکر شما خوبین. از این بگین که چقدر خوشحالیم که به تفریح آمادین و بعد این برنامه مرتب شده که همه همسینفی ها شما باشن و خود شما هم باشین و به کنار هم دیگر و بعد تفریح بکنین. آرزوی داشتی که میتونی جای بیایی؟ بله. من خیلی خوشحالم که با همسینفی ها خوب به این جای آمدیم و از کسایی که کمک کرده خیلی خوشحالم. خدا جو به زنها بیشتر بده که ما از این جا بیترتر ببرم. بسیار خوب. به خانه مهر هستی نگه درسته؟ بله. خوب. از چی وقت خانه مهر آمادین؟ چه کارهایی برای شما شده؟ واقعا خانه مهر تاثیرگذار هست فعالیتایو؟ بله. خیلی کمک ها شده به اینجی. از وقتی که ما آمدیم رسیده شدیم. خیلی درس هم یاد بگرفتیم. بله دوستای عزیز، همانطوری که پیشتر هم شما تصاویر مشاهده کردین، اطفال نازنین هر یک نهال به دستی هست و میخواد که قرص بکنه برای سرسبزی وطن و برای آبادانی وطن. خوشبختانه یک محوطی که اینجا الان ایجاد شده مخصوص برای قرص نهال هست، یعنی میخواد شاید هم الان من در حد
معلومات ابتدایی میگم، باز از مسئول بیشتر معلومات میگیرم. قرار است که این محوطه مثل یک جنگل بشه و محوطه سرسبز ایجاد بشه و امثال اینها. خوشبختانه استاد صالحی به کنار ما هستن و میخوایم از اینا پرسان داشته باشین. جناب استاد، نور اینجا قشنگتر میشه اگر با ما باشین، خیلی زیبا میشه. سلام، خسته نباشید. زنده باشید. خدا قوت. سلامت. امروز دیگه واقعا خسته شده میبینم از ابتدا دیگه، در قسمت تدارکات، در قسمت نهال، در قسمت کندکاری، همه قسمت ها دیگه شما نین دیگه. من فکر میکنم در میان این مجموعه از بچه ها هم باشه خسته نمیشه. واقعا استاد، بگین از برنامه امروز بگین. هرچند من یک از خود اجرای برنامه مشخص شد، من متوجه شدم، اما چه خوبه که جزئیات بیشتر شما بده. برنامه توسط بچه‌های خانه مر اجرا میشه. قبلا ما اعلان کرده بودیم که یک نقطه انتخاب کردیم برای غرس نهال. میخواهیم در برنامه امسال اطفال خانه مر هم در کنار ما باشند. ما دو تا منظور از این قضیه داریم. از یک طرف میخواهیم که در به محیط زیست کمک کنیم و در سرسبزی وطن. از طرف دیگر همین بچه هایی که فعلا این دختر رو ببینید، نهال سب به دست اینه. من پیشتر برای ازی گفتم که این نهال میشنسی؟ گفت که نه. گفتم این نهال سبه، شاید سال آینده ما تو بیاییم از این درخت سیب بخوریم. ما میخواییم این تصور رو برای بچه ها بدیم که ما میتوانیم به دست خود خود کار رو انجام بدیم که فردا ثمره او بخوریم. کل برنامه امروز فلسفهش همینه که میخواییم اطفال خانه مر در کارهای ثمربخش این وطن با ما شریک بشن. بسیار خوب، کمی با شما قدم میزنیم استاد. حالا یک چیز دیگه، وقتی ما از خانه مر میگین، در ابتدای برنامه هم اشاره کردم که خانه مر خب اطفال بی بضاعت، بی سرپرست و همچنان یتیم تحت پوشش قرار میده. چقدر این فعالیت ها رونق پیدا کرده از شما؟ خوشبختانه ما در نخست با 30 نفر شروع کرده بودیم، حال اطفال رسیدن به 90 نفر و در کنار ای در یک منطقه دیگر ما ثبت نام 60 نفر دیگر هم جریان داره که تعداد اطفال میرسه به 150 نفر. بنابراین چون ما تمرکز کردیم یک نقطه بسیار اساسی، دیدگاه اساسی خانه مر دوست دارم خوب سعی با تاکید گفته بشه، اینه که خانه مر تمرکز کرده بر کمک های مردمی. هر کسی بر مردم کارش استوار بشه پایداره. پایداری خانه مر به خاطر اینه که به مردم تکیه داره، به کمک مردم تکیه کرده و این قضیه همی پایداری خانه مر تضمین کرده و ما یقین داریم که تمام پروژه هایی که در یک تاریخ شروع میشن به یک تاریخ ختم میشن، اما پروژه مردم همیشه ادامه داره. بسیار خوب استاد، این چطور شد که امروز به فکر این شدیم که بالاخره کودکان نازنینی، اطفال نازنینی اینا را هم به تفریح بیاریم و هم ای که نهال بیایم قرض بکنیم؟ این ایده به ذهن شما کش ابتدا و هدف اصلی چی هست؟ تفریح هست یا خیر قرض نهاله؟ هر دویش. از یک طرف بچه ها مدت طولانی میشه به صنف درس خوندن، هیچ بیرون نشده بودن، خواستیم که بیایم هم تفریح بکنن. هم قبلا هم اشاره کردم که نهال به دست خود، اون دختره ببینیم جمیله نام داره، سال آینده شاید جمیله بیایه از همین درختی که به دستش است سیب نوش جان کنه و خودش میفهمه که و افتخار میکنه به این که درختش، درختی که به دست خود غرس کرده، فردایش آمده در سایش نشسته و از ثمرش هم استفاده کرده. بسیار خوب، با شما برمیگردین. باش که من از جمیله خانم پرسان بکنم. جمیله چطوری؟ خوب. شما خوبه؟ خوبی؟ بله. ای نهال چی هست؟ درخت سیبه. سیبه. چقدر چی میگن؟ درخت گله. ای گله؟ چقدر قشنگه، رنگ قشنگی داره نی؟ بله. خیلی خوب. به چی هدف میخوای این نهال قرض بکنی یا بشانی؟ این ماه که میته که بشانیم، خاکارم برزانیم بالی اونه. به خاطر چی میشانی این نهال؟ به خاطر چی نهال شانی آماده؟ به خاطر که آماده این جگه هم تفتی کنم، هم نهال بشانه که باز فردا بیایم به سایه عزی بشینیم و استفاده بکنم. بله. در کنار از این که درس میخوانی، کمک چیزی هم برای شما میشه؟ بله. چه کمک هایی بیشتر میشه؟ خیلی کمک شده. تشکر خانم سالی و آقای سالی که از خانه مر که برای ما کمک کردم و وقتی که بود ما که وقتی به خانه مر نموده بودیم، اینجا که درس نمیخونده، مادر میرفتن کار میکردم، ما خورا خورینا روش میکردم، خود برار خورینا پیش میکردم. فردای که بیام آمدم ما چهار فامیل بودیم، به یک سرا میشتیم، یعنی به یک اتاق میشیشتیم. خانم سالی و آقای سالی بیام آمدن، زندگی ما خوب شد دیگه.
یعنی بر مادرم چه شده، یعنی ما را به مکتب شامل کردم و خانه امیر شامل کردم. خوب درس یاد دارم، خوب میخونم. آفرین، خیلی خوب. در قسمت دختر خانمایی که اینجا هست، خب یک کس بالاخره پیش قدم شده و کار کرده، زحمت کشیدن، طوری که جمیله خانم گفت که خانم صالحی تلاش کردن تا اینکه ما را حمایت بکنن و یایی که در کنار این که ما بالاخره درس میخوانین از خانواده ما بیشتر جزئیات بگیرن به خاطر ادامه زندگی. خانم صالحی خسته نباشه. سلامت باشین. حال شما خوبه؟ تشکر، شما خوبه؟ میبینم که نام خدا خوشحالیم وقتی اینجا بیایم بی زحمت که ما نور قشنگتر داشته باشین. میبینم خوشحالیم به خاطر اینکه هر طفل، هر کودکی که اینجا نهال به دستی هست، شما اینقدر خوشحالیم. طبعا دیگه وقتی که طفلار ما خوشحال میبینیم، خودمون خوشحال میشیم. خب زمانی بود که این طفلک‌ها خیلی وقته که تفریح نکردن، مشغول درس باز تحولات، گفتیم یک تفریح هم بری از اینا بشه، همین که روحی بچه های وز بشه. امروز هم اینا خوشحالن همه، خدا را شکر. خانم صالحی، دختر خانمایی که حالا به خانه مهر هستن، چه آیندهی بر اینا شما تضمین میکنین؟ یعنی اینکه حرفی واقعا میاموزن یا خیلی تنها بحث آموزش هست؟ اینا به کنار درس، خب ما پلان داریم که انشالله بر از اینا حرفم باشه، خیاطی باشه، گلدوزی باشه، زبان انگلیسی باشه، کامپیوتر باشه، که اینا و هر چیز که خود از اینا علاقه دارن ما همو کار پیش میبریم، ببینیم که علاقه از این شاگردا به چی هسته و به چی استعداد دارن، سرمو ما کار میکنیم. بله. و اینکه به عنوان یک مادر بگین، چقدر واقعا وقتی چنین کودکای در داخل جامعه میبینین بی سرپرست هستن یا اینکه کودکان اصلا کارگر هستن، شما را تحت تاثیر قرار میده و دوست دارین که به اونا کمک بکنین یا اینکه خدماتی رای بکنین، اما شاید توانایی رو نداشته باشین از این بیشتر؟ درسته. خب ما اطفال زیاد میبینیم، وقتی که داخل کوچه و سرک اینو بیرون میشه میبینیم اطفال زیاد هستن، ولی مشکل هم هست به خاطر از اینکه ما همه قدر طفله که تحت پوشش گرفتیم، از هموطنان خود ما خواهش میکنیم که کمک ها خورد داشته باشن. و بعد اینکه حرف آخر، چقدر امروز از این اطفال را آوردیم برای تفریح و برای قرص و نهار؟ اینا تقریبا 60 نفر میشن، دختر و پسر اینا آمدن، دختر پسر خود من دیگه به حساب اون دختر پسر خود من اینا ها آمدن. یعنی واقعا من خیلی خوشحالم، هم برای خود من، هم برای از اینا که انشالله این نهالار که امروز عرض میکنن فردا به خیر ثمر از ایران ببینه انشاءالله. نمیخوایم شما ناراحت بکنم خانم صالحی، گاهی عشق ریختان دیم بخاطر از اینا، یعنی واقعا خیلی سخته. وقتی که من رفته بودم برای سروی یکی از خانه ها رفته بودم، خانه می دختر جمیله رفته بودین، 4 فامیل داخل یک اتاق زندگی میکردن. من پرسان کردم که بچم تو درس میخوانی؟ اینا گفت نه من پدر ندارم. مادرم به خاطر از اینکه تامین می زندگی مار کنن، اونا میرن برای لباسشویی کارگری و می طفلکار نگاه میدارم. گفتم تو دوست داری که درس بخونی؟ گفت خیلی. گفتم باشه، ما پس تو رو حمایه میکنیم، تو سر از فردا دیگه بیا درس خود بخون. و امسال و حالی هم دیگه شاهد از یه هستیم که او هم به کنار دیگه پسر دختر ما هسته، امروز هم آمده مصاحبه هم کردم. خدا رو شکر. پس این لبخند شما، حالا این عشق شما پیشتر تبدیل شد با این لبخنده که بالاخره از ثمری رو دیدین. حالا آمد پیش شما هست و داریم آموزش میدین به خانواده او کمک کردین، این واقعا خوشحال کننده. من از هموطنان خواهم همین توقع دارم که به هر جایی که هستن لاقل دست یکی بگیرن، نمیگم زیاد، کم، یکی دو تا لاقل ما بتونم که آرزوهای می طفلان مو برآورده بکنیم ان شاء الله. تشکر از شما. خواهش می‌کنم. بخیر باشین. خدا قوت. تشکر. از همه شما عزیزان بیننده هم ممنون و سپاسگزاریم که تا اکنون گزارشگر را دنبال کردین و از جهت‌های مختلف تصاویر مشاهده کردین از اطفال نازنینی که آمدن بالاخره نهال قرص بکنن و هم آمدن به تفریح. خانم صالحی هم پیشتر صحبت کردن، استاد صالحی هم پیشتر صحبت کردن که ما
آماده این بالاخره هم اطفال نازنین تفری بدین و هم این که حداقل نهال قرض بکنین. این نهال چیه میشناسی؟ نمیشناسی؟ خیلی خوب. شکوفه‌های قشنگی قدمه. این هم رنگ قدفیتونه، روسریتونه. نیه؟ ها خیلی خوب. تشکر. دوستای عزیز این بود گزارشگر امروز ما از تلویزیون معراج و همچنان رادیوی معراج فرکانس 94.1 FM. از شما سپاسگزارم که دنبال کردین گزارشگران و اگر دوست دارین که از ابتدای برنامه دوباره تماشا بکنیم میتونین که سری بزنین به یوتیوب تلویزیون معراج و همچنان برنامه گزارشگر دنبال بکنین و گزارش امروز ببینیم و همچنان گزارش های روزهای قبل. هفته دو روز میتونین که گزارشگر رو دنبال بکنین، دوشنبه و چهارشنبه. قدرت الله حمیدی از داختان فراموش نکنین. خدا نگهدارش. Thank you.